سلام، دوباره اومدیم. بقیه‌اش چی بود؟ چرا شروع میکنی ویدیو رو؟ بفرما شما. بچه‌ها امروز قراره یه سری وسایلی که معلوم نیست برای چه کاریه قراره حدس بزنیم. 12 تا آیتمه، هر کی بتونه درست حدس بزنه یه امتیاز میگیره. بریم ببینیم چی میشه. بیایم. مجازات آبش هم اومد. آنین یک پیاز خوشمزه رو بازنده باید نه آدمش بخوریش. گاز بزنه طوری که بعدش نشون بده تو دهنش هیچ چیزی نیست، قشنگ بوجوه. بوجو هم. بریم واسه تصویر اول. چیه اینجا؟ آب داره میریزه توش. پفکان ذرت، یعنی عمل آورنده پفوفی. نه مربوط به غذای ولی توش یه شکلاتی باید باشه، درسته؟ دوناتش چیه؟ راهنمایی کن دیگه. ببین من به نظرم ذرت ذرته. به نظرم یک اینجوری داره، ذرت رو میذاری توش، دونای ذرت رو برات میده بیرون. یعنی ذرت دانکن ذرت. خیلی مزخرف. بریم واسه تصویر دوم. من موجه رو فیر میکنه. خیلی به نظر کلمش رو کامل نگفت. گفت آفرین. من چی بگو؟ من فرموژه. درسته. لطفاً تو چی گفتی؟ بوی پیاز همجوری دیدم. تو چی گفتی؟ موجه رو فیر میکنم باش. فرموژه. حالا اب نداره. یک بریم واسه تصویر سوم. کلا مشکل داری دیگه نه؟ من بگو. شیور صورت دیگه. شیور دیگه چیه بس؟ ما نمیگیم شیور. موهای صورتو میکنه؟ این شیوره داداش. چیکار میکنه؟ این موهای کاربردش. آره موهای صورتو میکنه. خیلی من بگم برای پدیکوره، درسته؟ نه. پوست پا مگه نیست؟ همون شیور درسته؟ شیور یعنی چی؟ شیور دیگه یک چیز پشم تراش. پشما رو در میاره از تو صورت. درسته؟ منظورش فقط اینه. صورت که نیست. حالا دیگه شیور میش میگن شیور دیگه. کل بدن. نه اسم دستگاهو بگید لطفا. اسم دستگاه. ببین فیلیپس. اون برندشه. اسکون برنده. دستگاه شیور ما فیلیپس. نمیگیم این شیور. شبیه رنده کنم هست. من رنده کن. نه. موهای زائد میزنه. اسمش چیه؟ اون دستگاهو این اصلا یه دستگاه. موزر. اپیلاسیون. من موزر دیگه. بدن. موزر دیگه. من- اپیلیدر. آقا تو چرا من حالا ببین نمی‌گی؟ اگه اسممون اینجوریه ما نمیدونیم دیگه. من اینو به شیور میشناسم دیگه. اپیلاتور. ولی امتیاز ته جرزنیه. آره. اصلا اینجوری نباشه. برای اینکه بفهمین چی کار میکنه کافیه. من نمیدونم تو از خود گذشتگی کنی. نه 2-1 2-1 برفرد. اب نداره. ما سر جوان پایین. مردیم. من پیاز رو مشخصه. حاضرم بخورم ولی بچه‌ها من جوان مردم. مشخصه. چرا پهلوان تختی تو ذهن ها جوان مردی که 2-1 من فر مو اسمش ولی نیست. اسمش رو بگید. من بگم مو حالا هست ولی فر مو نیست. موز. من بگم حالا میتونم بگم بگو من. خب بابلیس. ببین ولی خب ببین مثل درست دسته پیشه. گفته. چیه؟ بابلیس همون درسته. دسته خب من پیشه. اسمش ته ذهنم بود. این امتیازم بده به آقا دو. امیر. منم جوان مردم که 2-2. فردا نه قبول. لطفاً کانال جوان مردا رو سابسکرایب کنید. خب. سر کنید. 2-1 من آووکادو پلاستیکی جویخی آووکادوه نه. که با شکلات درست میکنم. نه. آووکادوه. کرمه. نه. ببین بسته‌بندی داره. این روژ در تعداد لبه؟ زیاده. روژ لبه. من ژلش نیست. رژگونه میزنه. نه. بالم لبه. آفرین. 3-2 من میگم روژ لبه چی روزی؟ روژ لب. نگو نه حداقل بگو هم خانواده‌اش هست دارم دیگه. میگم نزدیک شدی دیگه. ایوه. چند؟ 3-2. سر کن. 3-2 امیر حسین. نه، این خب، چی ببین. بود؟ 3-2-1 من نه چی؟ من گفتم. تو چی بگو؟ این شبیه من- دیندوه چرا؟ دختر استفاده میکنن؟ واقعا؟ پسرام میتونن استفاده کنن ولی خب دختر رو ازش استفاده میکنن. هم من گفتم درست نبود؟ نه. واقعا چه فکری کردی؟ خیلی شبیشه من ولی چیزایی بد نمیزنم اینجا. ببین شبیه چیزم هست. ماساژوره. آقا من آره دیگه. من بگید من ولی 4-2 به نفر میرسه. بابا اصلا خیلی خنگه چی سر داره بیا میبره. پایین. سر بیا پایین. من بگو. شیور صورت. نه مام زیر بغل. مام زیر. من نه. مام نه. من ناخونگیر.
آفرین. ناخونگیر. چجوری گفتی؟ 10 بار که نمیتونه من نوبتی نیست. هر کی بگه من تو اصلا مثل گاگولت نمیسی چیه؟ من دارم فکر میکنم تو عوض اینکه 100,000 تا چیزو بگی بعد یکیش در بیاد عوضش فکر کن. آقا اصلا فرصت بذار 3 بار بشین گفت هر تو هم همینجوری میتونی بگی ولی من تو بگی. قبول ها حل. خب چند چندی؟ 4-3. سر بیار پایین. من بگو. سرت توی من. اینو من میدونم. این درپوش یه چیزیه که مثلا میتونی باش میذاری سر آب جای آب مدنی این چیزی اون شکلی درسته؟ بعد باش میتونی جای آب بدی. حالا اسمش چی میشه من نمیدونم. فلاکس میشه این چی؟ من شما زمانی که میخواید از آب مدنی و نوشابه استفاده کنی ریختن توی لیوان سخته. بنابراین این پیچ میشه به درش. همینو من گفتم اسمش چیه؟ این یه چیز دیگه است. مثلا یه اسم واقعی داره. خب کاربردش هم درست نگفتین. کاربردش مثلا واسه آب ریختن هست. خب ولی این یه دستگاه. من آفتابه. آفرین. یا مثلا آب مدنی به من آفتابه خودم استفاده مثلا میکنم. بگم. درسته؟ چجوری فهمیدی؟ دیگه من زیاد توی موقعیت رو گیر کردم عجب. حقیقتش. 4 الکی ما این امتیاز رو من قبول چهار. نداشتم تو بگی. چرا؟ خیلی صحبت میکنم. 3 2 1 من بگو. الان بدیم آیستا الان بدیم 4 4 4-4. این دستگاه پرسه؟ من نه. داغ میکنه سرشو میبنده؟ من پرس میکنه سرشو میبنده ژلاتین درست کنه مهر. قطع کنه چیزیه؟ مثلا چیزی برش میده؟ یه راهنمایی کن. مربوط به آشپزخونه است؟ مربوط به غذای گرم میشه یا اصلا مربوط به غذاست؟ آره دیگه آشپزخونه مربوط به نگهداری غذاست؟ نه نگهدار میتونه نگهداری هم یعنی باشه. چی میتونه نگهداری باشه؟ همه این اصلا تو خونه‌شون دارن همه به دارن. شکل‌های ما نداریم. من مختلف. رنده به شکل‌های مختلف من درواز کن. من گوشکوب رنده که نیست گوشکوب که نیست پرس که نیست گوشکوبی هم انجام میده خب از گوشکوبه دیگه گوشکوب. اسمشو حتما باید بگم نه اشتباه گفتی احتمالاً. با این گوش نمی‌کوبن گردو میشکنم باش آفرین. گردو شکن گردو شکنه؟ منم تعجب کردم دیدن چقدر سخت. الان امتیاز تو گرفتی. 5 4 نه پس بفرم 5-4. قابل نداره سرت خیلی اینجوری و نه، من- سرت پایین و چشت بالا این گردو شکن رو شما 3 ساعت هم میدیدی میفهمیدی؟ یه چیزی رو هوا گفت. فهمیدم گفتم دیگه 3 2 1 من من بگو. این هرچی هست این میاد پایین این وسط یه اتفاق میفته بعد نرمم از اون درسته این چیزی که وسط من- میشه نرمیه آره میخوام توی ضرب بگم شاید پشمات بریزه. سیم لخ کن. جارو دارین؟ پشمام ریخت الان مثلا سیم از کجا این لخت ببین میشه؟ اگه توجه کنی خب اونجا شبیه گیره است میبینی اینجوریه. آره. اون بالا هم یه گیره اینجوری داره. من آره. فکر کردم لای اونا باید سیم بره. مربوط به کدوم حوزه خونه میشه؟ پس میگه بگو مربوط کجا. ابزار. به خونه نیست خب خونه چیه نیست. مربوط به چیه؟ آفیس. نه مربوط به وسیله ماشین ماشین. آها من بس. هولدر هولدر چی؟ هولدر موز هست. میذاریم اونجا هولدر گوشی میتونه باشه هولدر گوشی عینک آفرین. پلشت. هیچی گفت دیگه رو هوا. هر چی من میگم یه چی رو هوا میاد اصلا گردو رو هوا اون اومد سیاه توی عینک چه استفاده داره؟ باش شیشه یا عینک آره؟ من کمکت کردم گفتم 2 تا گیری میره داره. خیلی خوب برو بعدی. گوش خوشت میاد من آره بگو بگو یا الان بهت میگم. سریع بگو دیگه من جا- اگه فهمیدی من- گفتی من دیگه جا کرمی. من قطره شکانه نه من دوش مقعد. چی میگی دوش مقعد باز میگی رو هوا تو حرف میزنی مال آشپزخونه اون پمپ پشتش مکش وکیومه آفرین. اون که من من تخم مرغ با زرده تخم مرغ باش جدا میکنم بابا اصلا باورم نمیشه. من میدونم مامانش اصلا میگه این تو آشپزخونه‌ام نمیره. منم که ببرم داشت منم که کودتا کنم دیگه سر بیا پایین فرق چی نداره. چی رو میبینی؟ بردی دیگه. من اینم بگم خودم پارم کنم نمیرسم. با این تخمای توت فرنگی رو برمیدارن تو خونه ولی خب آخه این از کجا گفتی؟ این تخما یه سر یک اون ریشه‌شو رو برمیدارن یا تخم چرا نگفتی؟ یه هسته مثلا آلبالو چرا نگفتی این بعد دیلدوه؟ فرنگی رو بردار. شبیه دیلدو نیست آخه
هسته مثلا آلبالو بردار. اسکل تلش گفت گفتم دیگه. چی؟ برگه توت فرنگی اون سبزه رو میبینی رو توت فرنگی؟ گفتم بوته شدن میارن دیگه گفتم دیگه. اون سبزه رو چرا در الان دود چی الان داره میاد از پایین؟ بوش ما رو خفه آقا کرد. تو رنگ آشپزخونه رو ندیدی؟ تمام. بو کباب کوبیده میده. بزن دیگه. خیلی خوب نیستم میگیری کسی بخواد بذاره دهنم. خودت بذار دهنت. میرسه دستت. چقدر گاز بزنم؟ خودت چی گفتی؟ اول گفتی کامل. بعدش من گفتم حالا کامل، من گفتم یه گاز. نگفت. فقط جوری که توی دهنت خالی باشه. یه گاز میتونی گاز حداقل آره یه حدی مثلا این گاز فکر میکنم مثلا این باقلوا این چجوری گاز میزنی باقلوا رو؟ من نه دیگه بگو گاز بزن. زردگیر تخم مرغ تو چجوری گفتی؟ پمپی که بالاش داشت چون تو آشپزخونه هیچی دیگه جز اون نیاز به مکش نداره. متوجه شدی چی میگم؟ یه چیزی مثلا جان خوبه؟ خوبه؟ یه جور میخوره دلم خواست اصلا. با کامل بخورم؟ خورد بده دهنت چی نباشه دیگه. دهنت. لای لب زیر زبون پشت دندون جا نده بخور. یکم نزدیک چیز بخور این. تنده فکرش نمیگن خنگ باشی خدایی. باز کن دهنتو بچه ها لذت شو برن. خیلی تند بود. میخوری بازم هست. نه دوستتون دارم شدید اگه به کسی نگید تو ولی نه. ناموسن این سری بازی بعدی قول میدم ببرنت. ایشالله. کیه که حسود بخیله. ایشالله که تمریناتو بکن من میرم و برمیگردم برای هفته آینده. ایشالله که برنده بازی شما. ماچ کردنی خداحافظ خداحافظ. مرسی